حلوای تافی بافت لطیف و کشدار و عطر فوق‌العاده‌ای داره که پرطرفدارش کرده. با اکوکوک همراه باشید. یه تابه رو روی حرارت بذارید. نصف پیمانه شکر بریزید. اجازه بدید تا کاراملی بشه. وقتی شکر ذوب شد یکم هم بزنید. 1/4 پیمانه روغن اضافه و مخلوط کنید. 2 پیمانه شیر رو با نصف پیمانه آرد. عزیزان باعث افتخار ماست که عضو کانال اکوکوک باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. و 1/4 پیمانه گلاب 1 دست کنید. به تابه اضافه و مخلوط کنید. مدام هم بزنید تا شکر باز و 1 دست بشه. دو قاشق غذاخوری عصاره زعفران بریزید و هم بزنید. یک قاشق چایخوری پودر هل اضافه و ترکیب کنید تا غلیظ بشه. وقتی غلظت مواد به این حد رسید، 1 قاشق غذاخوری کره اضافه کنید. هم بزنید تا ذوب بشه. بعد زیر گاز رو خاموش کنید. داخل ظرف بریزید. برای تزیین هم کمی زعفران و پودر پسته بریزید. این حلوای تافی طعم متفاوت تری نسبت به حلواهای دیگه داره. به شدت خوشمزه است. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالب تری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.